که درباره کتاب و کتابخوانی که یک تصور عموما یہ است که مطلب تو وقتی کتاب میخوانی ضرور تو از او یکو چیز که است یاد میگیری یا مثلا هر کتاب مفید است. ما که است اکسپیرینس در بنیاد تجربه خود در بنیاد اکسپیرینس از خود ما زی علا اپینین ندارم. اپینین از ما در زی باره ای است که کتاب که است پرادکت ذهن یک انسانی دیگه است که او تجربات از او علم از او یا مطلب تحقیق از او در بنیاد از او است. چرا که ریڈر هم یک انسان او کتاب که لکایش ده او کتاب که وہ آثر لکای کده او نویسنده که لکای کده وہ یک انسان است. منی نویسنده و منی خواننده باید یک ذهنی هماهنگی باشه تاکه او ارکستر بلیزو یک اثرات شی بندازه. امز خاطر متر که دو انسان وقتی ذهنی هماهنگی داره زندگی از نکسته بلی زندگی دیگه خود بهتر اثر انداز میتونه شونه زندگی خود یک دیگه کسته بهتر کسته پیش برده میتونه اینطور بگی. محترم که است وقتی که یک ذهنی هماهنگی من یک خواننده و یک نویسنده پیدا میشه که او توسط کتاب دیگه چرا که پروداکت نویسنده کتاب است بزو که است بلی ذهن زی خواننده بسیار زیاد اثرات داره و میتونه بعض اوقات زندگی از نار که است تبدیل کنه. امزو خاطر شما که مردمار مگه شما کتاب ریکمند کنی تو میتونی صدها دانه کتاب خوانده باشی لیکن تو یک دو دانه سه دانه چهار پنج دانه میتونی ریکمند کنی چرا که خبری که صرف ذهن نستو کسته قدر مزو کتاب آلگی ده بس